به ویفاکس کالج خوش اومدین. تو جلسه پنجم ویدیوهای آموزشی ویفاکس کالج میخوایم در مورد ابزار خیلی مهمی با هم صحبت بکنیم که داده های خیلی زیادی رو توی تحلیل به ما میده. خب ما دو دسته ابزار داریم توی تحلیل های تکنیکال. یه قسمتش مربوط میشه به ایندیکیتورها، قسمت بعدی به آسیلاتورها مربوط میشه. آسیلاتورها در مورد نوسانات تو بازار به ما اطلاعات میدن و خب ابزارهایی هستن که شدت نوسانات و نقدینگی ها رو به ما نشون میدن، مثل RSI، MACD که خب بعضیا تو استراتژیاشون استفاده میکنن. دسته بعدی ایندیکیتورها هستن که نقاط مقاومتی و حمایتی بسیار معتبری رو به ما میدن. یکی از ابزارهایی که از گذشته تا کنون خیلی استفاده میشه و یه جورایی میشه گفت منسوخ نمیشه، ایچیموکو هستش که خب میخوایم بیشتر در مورد ایچیموکو صحبت بکنیم. حالا روی صفحه بیشتر میخوایم با این ابزار آشنا بشیم، چرا که داده های خیلی زیادی به ما میده و توی تحلیل ها مخصوصا تو بلند مدت و یک در واقع راهنمایی بکنم که توی جفت ارزها خیلی میتونیم ازش استفاده کنیم، بس بهش توجه بکنیم. خب به عنوان مثال من یه چارتی رو آوردم، چارت USD CHF هستش و ایچیموکو رو روش فعال کردم، ولی خب جز این ابرهایی که میبینید سه تا خط دیگه ای ما داریم روی ایچیموکو که من اینا رو فعال میکنم، ولی خب یه جوری خیلی چارت ما رو شلوغ میکنه که ما استفاده نمی کنیم. ولی خب یه توضیح مختصری میخوام در موردش بدم. اگه یکم بزرگترش کنم، خب خط آبی رنگی رو که میبینید خط تنکنسن هستش. خط تنکنسن بالاترین و پایینترین قیمت رو توی 9 تا کندل محاسبه میکنه و میانگینش رو در قالب یک خط دیده میشه که خط تنکنسن هستش. خط بعدی یا خط قرمز رنگ خب این میانگین رو توی 26 تا کندل عموما در واقع محاسبه میکنه و به ما میده. یه خط سبز رنگی رو هم داریم، خط در واقع چیکو هستش که قیمت بسته شدن قیمت تو لحظه رو تو 26 کندل گذشته به ما نشون میده و یه ابزاریه برای اینکه روند رو ما بهتر تشخیص بدیم. ولی خب داستانی که هستش، مهمترین بخش این ابزار این ابرهایی هستش که در واقع داره به نمایش داده میشه که خب بعضی وقتا سبز رنگ هستش، بعضی وقتا قرمز رنگ. حالا چه نشونه هایی رو ما میتونیم از این در واقع ببینیم؟ میانگین در واقع اگر این دوتا خط رو ما میانگین بگیریم توی 26 کندل بعدی در قالب یک خطی به اسم اسپن A به ما نمایش میده و موضوعی که هستش 52 کندل قبل رو اگر میانگین بگیریم در قالب یک در واقع نمودار خطی به ما نمایش داده میشه که تحت عنوان اسپن B داره نمایش داده میشه و نکته‌ای که هستش 26 کندل بعد، یعنی داده ها رو در قالب آینده داره به ما نشون میده و یک نقطه های حمایتی و مقاومتی خیلی معتبری رو ما میتونیم از این به دست بیاریم. خب از اونجایی که ما استفاده ای از این خط ها نداریم، من این خط ها رو غیر فعال میکنم و حالا ببینیم چه داده هایی میتونیم از این ابرها به دست بیاریم و فاصله بین در واقع اسپن A و اسپن B رو یک در واقع ابر در نظر میگیریم که هر چقدر این ابر ضخیم‌تر باشه نشون دهنده یک ناحیه مقاومتی یا حمایتی معتبر هستش. و اگه بخوام در واقع این کندل ها رو هم در واقع حذفش بکنم، خب وقتی که چارت به این شکل در میاد ما میتونیم در واقع این کف ها و سقف هایی که تشکیل شده رو به عنوان ناحیه های حمایتی و مقاومتی برای خودمون در نظر بگیریم. یه نکته خیلی مهم، هر لحظه که این ابرها به صورت فلت در اومدن نشون دهنده یک روند رنجی هستن، یعنی حرکت خاصی ما توی بازار نمیبینیم تو اون لحظه و بعدها میخوایم از این ناحیه‌ها خیلی استفاده بکنیم، چرا که قیمت میتونه حالا از بالا یا پایین به سمت اون ناحیه‌های رنجی حرکت بکنه. تو جلسات قبل هم در مورد ترید تو ناحیه‌ها با هم صحبت کردیم، اگر رجوع بکنید به اون ویدیوها کامل متوجه میشین که چه موضوعی رو داریم بررسی میکنیم. خب من میام اینجا یک ناحیه مقاومتی مهم پیدا میکنم، خب این ناحیه هستش
و برای خودم چون الان قیمت بالای این ناحیه هستش، این ناحیه حمایتی خیلی معتبری برای من حساب میشه و یا حتی میتونم این ناحیه رو به عنوان ناحیه حمایتی در نظر بگیرم که بعدها میتونه نقطه های خروج خوبی برای من باشه. چرا که اینجا ما با ابزار ایچیموکو نقطه های ورود و خروج معتبری رو میتونیم پیدا بکنیم. و مثال های دیگه که هستش، خب ببینید قیمت شروع کرده به یک ریزش معتبر و خب یک ترند نزولی داشتیم و اینجا میشه برای ما یک نقطه پایان که در واقع الان که در واقع قیمت بالای این ناحیه هستش برای ما یک ناحیه حمایتی معتبر تشکیل داده که بعدها اگر بخوایم به یک معامله بلند مدت یا سوینگ فکر بکنیم میتونیم این ناحیه ها رو یک ناحیه تارگت پوینت حساب بکنیم و این نکته خیلی برای ما مهمه. خب الان اگر من در واقع نمودار رو به نمایش بذارم، این روند ریزشی رو که میبینید که اومده به این ناحیه ما رسیده، این ناحیه میتونه ناحیه برگشتی برای ما حساب بشه که بعداً میتونیم به عنوان یک تارگت پوینت حساب بکنیمش. یه نکته خیلی مهمی که وجود داره، زمانی که این دوتا خط یعنی اسپن A و اسپن B فاصله خیلی کمی با هم دارن، یعنی مثلا روی هم افتادن، نشون دهنده شدت اون حرکت هستش. اگر نگاه بکنید خب ما اینجا یه ریزش سنگینی رو داشتیم توی این جفت ارز که نشون میده که شدت این روند بر ما خیلی در واقع زیاد بوده و ما منتظر میشیم توی نقطه های اصلاح نقطه ورود معتبری بگیریم برای ادامه حرکت. هیچ موقع سعی نکنید خلاف جهت اون ترند عمل بکنید، این خیلی نکته مهمیه. خب ما خیلی راحت، البته این تایم فریم 4 ساعته هستش، اینجا یه نشونه هایی رو داریم میبینیم زمانی که در واقع از ابر ما خارج میشه. یه نکته خیلی مهم اینجا وجود داره، عموما قیمت زمانی که از ابر خارج میشه، ابر به عنوان یک نقطه مغناطیس عمل میکنه و قیمت رو به سمت خودش میکشه و این یک سیگنال خیلی مهمیه که ما شتاب زده عمل نکنیم، مثل این ناحیه که در واقع خیلی‌ها رو به اینجا به اشتباه رسونده و میتونسته در واقع استاپ خیلی‌ها رو جمع بکنه. حالا مثال های معتبر دیگه ای هم داریم. میخوام از چارت پوند دلار استفاده بکنم و یک نکته خیلی مهمی که پیدا کرده بودم رو بهتون بگم. خب من اینو میارم توی 4 ساعت هستش و دوباره ما یک روند ریزشی داریم. اولا که میایم نقطه های حمایتی و مقاومتی مهمش رو انتخاب میکنیم. خب توی این ناحیه این نقطه مقاومتی خوبی حساب میشه برای ما. اگر من در واقع نمودارها رو هاید بکنم، این ناحیه برای من الان یک ناحیه مقاومتی معتبر حساب میشه، چرا که ابتدای روند نزولی هستش. خب ناحیه مهم بعدی که دارم، میام از گذشته چارت یه ناحیه مهم پیدا میکنم که از یک روند نزولی رنج شده و برگشته یک روند صعودی رو تشکیل داده. پس برای من این ناحیه خیلی مهمه و این ناحیه رو در نظر میگیرم. خب زمانی که چارت از این روند صعودی خارج میشه و ساختار برگشتی رو تشکیل میده، ما منتظر نقطه ورودهای معتبر میمونیم برای این چارت. خب اگر من اینو از 4 ساعته در بیارم، البته یه بارم ما کندل ها رو ببینیم و حالا میارمش روی 1 ساعته. خب این روند نزولی رو که میبینید، ما تو این ناحیه یه نقطه خیلی ورود خیلی خوبی داریم. خب همونطوری که میبینید ما اینجا یک رنج قیمتی رو داریم که اینم میایم مارکش میکنیم و بعداً میخوایم ازش استفاده بکنیم. اتفاقی که میفته، این روند نزولی که شکل گرفته، قیمت میاد وارد یک اصلاح خسته کننده در اصطلاح میشه. اگر شما هم نگاه بکنید این کندل ها خیلی سریعتر از این روند بعدی حرکت کردن. خب ما این سیگنال رو میگیریم که میخواد روند اصلاح بکنه و بعد از اصلاح یک ریزش معتبری رو به ما بده. خب میتونیم بیایم در واقع یک نقطه ورود بگیریم زمانی که در اصطلاح بایرها خسته میشن و سلرهای معتبری وارد مارکت میشن. اونجاست که ما باید نقطه ورود معتبر رو از ایچیموکو به دست بیاریم. حالا موضوعی که هستش، صبر میکنیم و زمانی که از ابر خارج میشه قیمت
و به یک ناحیه مقاومتی خیلی مهمی میرسه، ما اینجاست که نقطه ورودمون رو میتونیم داشته باشیم. البته تاییدیه این نقطه ورود دقیقا اینجا اتفاق میفته. ما دو تا نکته خیلی مهم توی ایچیموکو داریم که خیلی باید بهش توجه بکنیم. در اکثر مواقع زمانی که قیمت به عنوان مثال تو روند نزولی هستش، قیمت همیشه سعی میکنه از ابر سبز رنگ، یعنی ابری که نشون دهنده روند صعودی هستش، حرکت بکنه و روندش رو تغییر بده. حالا تو روندهای صعودی هم این برعکس هستش. خب اینجا میبینیم که در واقع از ابر قرمز رنگ به ابر نزولی این حرکت اتفاق افتاده. اینجا یک سیگنالی رو داریم میگیریم که این حرکت در واقع رو به بالا خیلی نمیتونه معتبر باشه. پس ما اینجا منتظر برگشت میشیم، چرا که اینجا یک ناحیه مقاومتی خیلی مهمی داریم و قیمت زمانی که از اینجا ریجکت میشه منتظر رسیدنش به این ناحیه میشیم. زمانی که وارد ابر سبز رنگ ما میشه، خب اینجا یک ضخامت قابل توجهی هم داره. زمانی که اینجا یک رنج حالا ریزی رو تشکیل داد، ما با اولین سلر معتبر تو بازار، دارم تاکید میکنم با اولین سلر معتبر، میتونیم وارد یک معامله بشیم که تقریبا یک معامله سوینگ حساب میشه و اگه بخوام بهتر نشون بدم استاپ لاسش میشه این ناحیه آخرین ناحیه مقاومتی معتبر و در واقع تارگت پوینتش رو میتونیم دقیقاً همون تارگت پوینتی بذاریم که از تایم فریم 4 ساعته به دست آوردیم و دقیقاً اگر این ناحیه ها رو به عنوان ناحیه حمایتی حساب بکنیم، یک معامله 1-3 خیلی معتبر به ما میده و ما میتونستیم اینو از مارکت در واقع معاملهش رو انجام بدیم و سودش رو ببریم. حالا برعکسش هم هستش. خب زمانی که قیمت به ناحیه حمایتی میرسه منتظر در واقع نشونه های برگشت میشیم. خب این کندل اسپایک توی این در واقع جفت ارز نشون دهنده اینه که قیمت سعی داره از رنج خودش خارج بشه و وارد یک حرکت صعودی بشه. اتفاقی که خب تو این چند روز اخیر داره اتفاق میفته، تو لایو مارکت داریم مثالشو میزنیم. خب قیمت میره بالا و توسط در واقع یه سری سلرها تشکیل پولبک رو میده و ما در واقع از اینجا میتونیم وارد معامله بای بشیم، یعنی توی معامله های دو طرفه میتونیم انجام بدیم. و یه نکته خیلی مهمی هم که وجود داره و باید بهش توجه بکنیم اینه که زمانی که این اسپایک ها اتفاق میفته، این دره هایی رو که دارین میبینید که حالا مثال بهترش هم پیدا میکنم براتون، ناحیه هاییه که به عنوان مغناطیس با قدرت بیشتر عمل میکنه، یعنی چارت داره خودش رو به اون ناحیه برسونه که پولبکش رو تکمیل کنه. و حالا استراتژی‌های مختلف رو هم بررسی بکنید، همشون یه حرف رو دارن میزنن ولی خب با ادبیاتی متفاوت و این پولبکش رو میزنه و شما میتونستین وارد بای بشین و حالا تیک پروفیتتون هم میتونستین بذارین تو این نقطه هایی که حالا ما اصطلاحاً به این قله ها میگیم بنچمارک. حالا این ناحیه میتونست تی پی 1 شما باشه، این ناحیه هم میتونست تی پی 2 شما باشه و استاپ لاس شما میشه آخرین در واقع قله‌ای که دارین، پایین ترین قله‌ای که دارین که یه معامله معتبری رو برای شما برمقام می آورد. حالا سعی کنم یه مثال دیگه ای بزنم براتون. حالا توی طلا ما خیلی در واقع امروزه الانم که دارم ضبط میکنم این ویدیو براتون، دوباره طلا داره خودش رو به ATH خودش نزدیک میکنه و اگرم دقت بکنید، حالا من کندل ها رو جدا یعنی در واقع حذفش بکنم، میبینید که اینجا یک ناحیه مقاومتی معتبری بوده که آخرین در واقع ATH ما هستش قبل از ورود ترامپ به ریاست جمهوری آمریکا و اگه کندل ها رو بیارم دقیقا میبینیم که قیمت واکنش داده به این ناحیه ما و فعلا داره یک اصلاح رو انجام میده که نکته خیلی مهمی که داریم تاکید میکنیم تو روندهای صعودی خیلی باید دقت بیشتری داشته باشیم به معامله های سل، یعنی در واقع معامله هایی که برعکس روند هستش و عموما سعی بکنید که خلاف روند عمل نکنید. خب اینا یه مثال های جامعی بود که سعی کردم براتون داشته باشم و یه مثال خیلی خوبی که از همون
مبحث در واقع برگشت قیمت به ابر میتونم مثال بزنم، همین ناحیه هستش. میبینید قیمت شکونده رفته بالا و مجدد داره خودشو به ابر میرسونه و این نکته های نازک خیلی مستحق اینن که قیمت ازشون عبور بکنه و اگر زمانی که دیدین قیمت داره به اینجا نزدیک میشه، خیلی باید توجه داشته باشین که این ناحیه ها خیلی راحت میتونه در واقع شکسته بشه توسط قیمت و خیلی مهمه این نکته. و یه مثال دیگه ای هم که داریم اینجا اینه که ببینید به عنوان یک پولبک، نقطه معتبری که قیمت میتونه بهش پولبک بزنه همین ناحیه هستش و ما اینجا تو تایم فریم های البته پایین تر و با رعایت مدیریت سرمایه و دیگر مواردی که تو جلسات قبل صحبت کردیم شما میتونستین معامله خودتون رو داشته باشین به استاپ این ناحیه تقریبا که یک معامله خیلی خوبی رو به ما به ارمغان آورده. خب سعی کردم به صورت خیلی خلاصه این موضوع رو با هم بررسی بکنیم و سعی بکنید خیلی در واقع در مورد این ابزاری که داریم، ابزار ایچیموکو، تحقیق بکنید و سعی بکنید بیشتر باهاش آشنا بشین. ما با 3 خطی که در واقع حذف کردیم خیلی کار نداریم و دیتا هایی که با این 2 تا اپ شما میتونید بگیرین دقیقا همون دیتا هایی هستن که اون 3 تا خط به شما میدن و دیگه شما به ابزار دیگه ای نیاز ندارین و سعی کنید این ابرها رو هم همیشه کمرنگ بکنید که خیلی مزاحم در واقع ذهن شما نباشه موقع تحلیل. حالا امیدوارم که استفاده کافی رو کرده باشید و حالا تا جلسات بعد تمرینای کافی رو انجام بدید تا بتونیم ادامه مبحث رو داشته باشیم. و نکته آخر این که تمامی این موارد فعلا در قالب بازار فارکس هستش و به صورت جزئی تر و گسترده تر در مورد هر 3 بازار صحبت خواهیم کرد و در آخر یک استراتژی رو بهتون ارائه خواهیم داد که شما بتونید استراتژی خودتون رو شخصی سازی بکنید و به سود مستمر برسونید. پرسود باشید.